Atatürk merdiven başında büyük bir muhabbetle misafirini bekliyor. این تصویر معروف دیدار رضا خان با آتاتورک رئیس جمهور وقت ترکیه است. 83 سال قبل. آرزوی دیدن که برم از میان تمام اقدامات ترک‌ها که میشد دید و تجربه به دست آورد، اینکه زنان آنها حجاب نداشتن چشم رضا خان را گرفت. نزدیک 2 سال است که این موضوع سخت مرا به خود مشهور کرده است، خصوصا از وقتی که به ترکیه رفتم و زنهای آنها را دیدم که حجاب را دور انداختند. دیگر از هرچه زن چادری است بدم آمده است. اصلا چادر و چاخچور دشمن ترقی و پیشرفت مردم است. او پوشیدگی زنان را مانع پیشرفت می‌دانست و 1 سال پس از آنکه از ترکیه برگشت، در دیماه 1314 شمسی فرمان اجرای کشف حجاب را به تمام ایران ارسال کرد. 17 دیماه بود که رضا خان حجاب را از سر زنان و دخترانش برداشت و به قول خودشان لباس اروپایی تنشان کرد و در جشن فارغ التحصیلی دانشسرای عالی شرکت کرد. بعد از این مراسم بود که نظامیان در کوچه و خیابان چادر از سر زنان کشیدند. این اقدام ضد دینی رضا خان برای مردم ایران قابل قبول نبود و این گونه بود که صدای اعتراضات بلند شد، از جمله از شهر مشهد. گرفتاری حاج آقا حسین قمی رحمت الله علیه آیت الله بزرگ پدر این حاج آقا حسن پیش آمد. ایشون به تهران رفتن که شاه را از رفع حجاب منع کنند. شاه ایشون را زندانی کرد و به مشهد اطلاع داد و چند نفر علمای بزرگ مشهد را که طرفدارشون بودن نصف شب از مشهد بردن. بنای مقابله با دین و شریعت مردم با کشف حجاب اجباری در زمان رضا خان آغاز شد. این همان چیزی بود که از خارج هدایت و حمایت می شد، به خصوص از سوی کشوری مثل انگلیس. جاسوس بریتانیا در خاورمیانه در کتاب خاطراتش می نویسد: در مسئله بیهجابی زنان باید کوشش فوق‌العاده به عمل آوریم تا زنان مسلمان به بیهجابی و رها کردن چادر مشتاق شوند. پس از آنکه حجاب زن با تبلیغات وسیعی از میان رفت، وظیفه ماموران ما آن است که جوانان را به عشق بازی و روابط جنسی نامشروع با زنان تشویق کنند. لازم است زنان غیر مسلمان کاملا بدون حجاب ظاهر شوند تا زنان مسلم از آنان تقلید کنند. این اقدام که اهدافی کاملا سیاسی داشت، بعد از رژیم پهلوی هم از سوی مخالفان دین و فرهنگ مردم ایران دنبال شده. البته نه فقط از سوی انگلیس، که آمریکا هم تلاش زیادی برای تحقق چنین اهدافی داشته. یکی از ماموران CIA در کنفرانسی در واشنگتن در پاسخ به این سوال که چگونه در برابر موج جمهوری اسلامی ایران باید ایستاد گفت: مهمترین حرکت در جهت براندازی جمهوری اسلامی تغییر فرهنگ جامعه فعلی ایران است. ما مصمم به آن هستیم. یکی از روش‌های تغییر فرهنگ ایرانی را این نویسنده اسلام ستیز فرانسوی اینطور تشریح می‌کند: از طریق زور نمیتوانیم تندروی دینی را متوقف کنیم، بنابراین بهتر است مسلمانان را فاسد کنیم. تنها میتوان با به فساد کشاندن آنان به پیروزی رسید. باید به جای بمب دامنهای کوتاه و تعدادی گوشواره فرو بریزیم. حجاب و عفاف در ایران برایشان به منزله سنگ بنا و پرچم جمهوری اسلامی ایران است. این را سفیر سابق آمریکا در رژیم صهیونیستی میگوید: هر زن محجبه در کوی و برزن ایران به منزله پرچم جمهوری اسلامی ایران است. لذا ما برای براندازی این نظام باید حجاب را سست کنیم. باید حجاب را از سر زنان برداشته و از این طریق نظام اسلامی ایران را نابود کنیم. حالا امتداد و استمرار این سیاست را می توان در برنامه‌های مختلف این کشورها دنبال کرد. برنامه‌سازی در این رسانه‌های زنجیره‌ای یکی از روش‌هاست. آیا شما حجاب را محدودیت می‌دونید یا مسئولیت؟ زنان می توانند حجاب نداشته باشند. در متن قانون اومده حجاب اسلامی. این حجاب اسلامی چیه؟ شما هم هر جا که هستید باید نماد اعتراض کنید. دغدغه ما یک تیکه پارچه و لباس نیست. برداشت من از صحبت شما اینه که اگر این سنگ بنا کشیده بشه، مسئله حجاب، مسئله کنترل بر زنان، بقیه سنگ ها و این ساختمان در واقع فرو می‌ریزه.